اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان. در این ویدیو لغزندگی چادر بانوی اول را می‌بینیم که با تذکر آرام رئیس جمهور روبرو می‌شود، مثل اینکه می‌گوید بانو اینجا افغانستان است، احتیاط لازم است. صحنه دوم، آقای محمد یونس قانونی. آقای محمد یونس قانونی را می‌بینیم که هنوز به عشق کرزی سخن می‌گوید و حنیف اتمر قانونی را متوجه می‌سازد که کرزی یادش بخیر. اتمر بگو من اتمرم. دوام صحبت‌های جناب کرزی، دوام صحبت‌های جناب کرزی، دوام صحبت‌های جناب کرزی باور ما است که عجب تیمی دارم، دلش به جایی و زبانش در جای دیگر چکر میزند. صحنه سوم، جناب دوستم. جناب دوستم را میبینیم که فرق بین عصمت و حشمت کرزی نگذاشته و مردم را میخندانند. عصمت کرزی، عصمت کرزی. حشمت خو عصمت حشمت کلش یک شده. خود کرزی است. صحنه چهارم، استاد محمد محقق. استاد محمد محقق مثل همیشه با ادبیات شوخی تیم خود را به مردم معرفی می‌نماید. یکیش گفت بسم الله الرحمن الرحیم و شمس و ضحاها. طرف مولای دیگه است که گفت والقمر اذا تلاها. این عام چپنکی دید که ما خب میمونم، گفت برو از نم از پشت از موها. صحنه پنجم، جناب آقای حکمتیار. جناب آقای حکمتیار هم خود را نماینده برادران هزاره در تیم خود معرفی کرده و همه را به تعجب وامی دارد. ما از قوم هزاره در تیم خود نمایندگی میکنم. ما از قوم هزاره در تیم خود نمایندگی میکنم. تورسن. صحنه ششم، آقای تورسن. آقای تورسن خیلی مشتاق است که رئیس جمهور شود و بعد سمت‌های کلانی برای آقای اشرف غنی و دکتر عبدالله بدهد. هر دویشان، نه آقای عبدالله و آقای غنی رو ولا گنار شاگردای چای نکی پزم بگیر.